پردازش سیگنال EEG رو با تایپ 3 دستور متداول در شروع برنامه‌های مطلب شروع می‌کنیم. تو این برنامه می‌خوایم سیگنال EEG رو پردازش بکنیم، پس احتیاج داریم که اول یه دیتا ست EEG رو لود بکنیم. یه سکشن جدید ایجاد می‌کنیم با اسم لود EEG دیتا. خب من یه نگاهی میکنم با اون فولدری که فایلم داخلش هست و فولدر دیتا ست و از داخل اون یک فایل رو که شامل سیگنال EEG هست کپی میکنم داخل فولدری که برنامه‌ام داره اونجا اجرا میشه. خب الان میتونم با استفاده از دستور لود من همون فایل رو لود بکنم. خب اول ببینم که اسم فایل من چی بود. فایل من اسمش کد 11 تکست بود. خب پس وقتی دستور لود رو می نویسم باید اسم فایل رو وارد بکنم. دستور لود رو که بنویسید و پرانتز باز رو که بزنید خودش راهنماییتون میکنه. اینجا نوشته که فایل نیم رو باید وارد بکنید. خب پس من می نویسم کد 11 تکست که فایلی هست که سیگنال EEG من داخل اونه. خب حالا برنامه‌مو ران میکنم. قبل از اینکه برنامه ران بشه باید برنامه رو با یه اسمی سیو بکنیم. من اینجا با اسم تست 2 کدم رو سیو میکنم داخل همین فولدر که نشون میده. حالا برنامه ران میشه. اگر به صفحه اصلی برگردیم میبینیم که همین متغیری رو که نام بردیم داخل مطلب در واقع لود شده. ببینید متغیر کد 11 متغیری هست که سیگنال EEG من داخل اونه و منتقل شده به ورک اسپیس من لود شده. متغیر کد 11 یک متغیر 2 ستونه هست. اگر من بازش بکنم میبینید که ستون اولش سمپل ها هستند، نقاطی که از سیگنال اصلی نمونه برداری شده و ستون دوم داده های EEG هست. اگر من اینجا ستون دوم رو برای شما پلات بکنم متوجه میشید که ستون دوم مقادیر سیگنال EEG من هستش. ستون دو رو پلات میکنم. خب این سیگنال EEG هست که اینجا میخوایم روش کار بکنیم. پس حالا اگر این متغیر رو هم ببندم کد اصلیمون برگردیم. تا اینجا ما متغیر رو لود کردیم. حالا بهتره که من این متغیر رو با 2 تا ستون داخل یه پارامتری به اسم دیتا بریزم و بعد سیگنال اصلیمو X رو بگم که هست ستون دوم دیتا. تمام سطرها و ستون دوم دیتا خب بعد از اینکه سیگنالم رو داخل متغیر X سیو کردم من باید FFT سیگنالم رو بگیرم، تبدیل فوریه سیگنالم. یعنی که میخوام ببینم سیگنال من تو حوزه فرکانس چه مؤلفه هایی داره، چه فرکانس هایی داخل سیگنال من دیده شده وجود داره. پس لازمه که FFT سیگنالمون رو بگیریم. برای FFT ما باید یک پنجره مشخص بکنیم، عبارتی یک NFFT تعیین بکنیم و این طول پنجره هست که قرار FFT اون گرفته بشه. میدونید که تو سیگنال های با فرکانس بالا مثل EEG و اینکه ایستا هم نیستن ما حتما باید بازه زمانی کوچیکی رو در نظر بگیریم برای اینکه FFT که تعریف میکنیم قابل پذیرش باشه. به عبارتی FFT برای سیگنال های ایستا تعریف میشه. پس من باید یک پنجره کوچیک تعریف بکنم که بتونم برای اون بازه زمانی کوچیک FFT رو قابل قبول بدونم. اگر من برای یک بازه 3 یا 4 دقیقه اونم از سیگنال EEG FFT بنویسم قابل پذیرش نیست. من از تابع next power 2 استفاده میکنم. به عبارتی توانی از 2 رو در نظر میگیرم
و طول پنجره رو با اون تعریف میکنم. طول پنجره ما معمولا توانهایی از 2 تعریف میکنیم. پس NFFT من میشه 2 به توان next power to اندازه سیگنالم. به عبارتی سیگنال X من هر چقدر هست، من میام توانی از 2 رو پیدا میکنم که 2 رو به اون توان برسونم نزدیکترین عدد به سیگنال من باشه. حالا اگر کوچکتر باشه که هیچ، اگر بزرگتر باشه بقیه نقاط رو صفر میذارم. پس میگم next power to length X توانی از 2 رو تعیین میکنه که 2 رو به اون عدد، به توان اون عدد برسونم، اندازش بشه در واقع NFFT من. منتها چون سیگنال X سیگنال یک بازه 60 دقیقه هست و من 60 دقیقه رو احتیاج ندارم، باید یه بخشیش رو تعیین بکنم، یه بخش کوچیکیش رو میخوام جدا بکنم همونطور که گفتم تا FFT سیگنال تعریف بشه. بنابراین من میام یه X2 تعریف میکنم و یه بخشی از سیگنال EEG رو میذارم داخل X2 برای که من ببینم FFT اون بخش چطور هست. میگم X2 من میشه به عبارتی مثلا X از سمپل مثلا 1 تا 20,000. وقتی یه بازه کوچیک تعریف میکنیم سیگنال رو میتونیم تو اون بازه کوچیک ایستا در نظر بگیریم و FFT تعریف میشه، قابل تعریف هست تو اون بازه. خب X2 رو می نویسم X1 تا 20,000. پس این جا هم NFFT برای X2 تعیین میشه. حالا Y یا همون FFT سیگنال من میشه با استفاده از دستور FFT میشه FFT X2 و NFFT و حالا همین رو باید پلات بکنم. البته قبلش باید یه بردار فرکانس هم تعریف بکنیم که FFT رو به حسب اون بردار فرکانس بگیر. بردار فرکانس ما اینجا همون طول پنجره هست دیگه، به عبارتی میشه 1 تا NFFT. خب حالا دوباره برنامه رو رام میکنم تا همین رو برام پلات بکنه. بعد از اینکه دستور پلات رو نوشتم دوباره برنامه رو ران میکنم. خب وقتی برنامه رو ران میکنید FFT سیگنال رو برای ما نمایش میده. میبینید که یک شکل متقارن هست. خب نمودار FFT من یک نمودار دو طرفه یا دوال هست، چون که اعدادی که تو FFT تعریف میشن کانجوگیت هم دیگه هستن. بنابراین و روی اون بردار فرکانسی که از 1 تا NFFT بود تعریف شد، درسته؟ ولی من فقط به یک بخش از این احتیاج دارم. من میخوام این اگر یک بخش از این مؤلفه ها رو ببینم چون این قرینه هم دیگه هستن برای من کافیه. بنابراین بهتره کدمو جوری تغییر بدم که فقط یک بخش از این رو برای من نمایش بده. از طرف دیگه میتونم بردار فرکانس رو هم نرمال بکنم اگر احتیاج داشته باشم، یعنی فرکانسمو مچ بکنم به بازه 0 و 1. بنابراین داخل کد خودم اگر که تو بردار فرکانسی که تعریف کردم بردار 1 تا NFFT رو مقادیرش رو تقسیم بر NFFT منهای 1 بکنیم، به عبارتی ما داریم بردار فرکانسمون رو نرمال میکنیم، میخوایم FFT مون رو تو یک بازه نرمال نمایش بدیم. این یکی از شیوه های نمایشه. حالا اگر من دوباره برنامه‌مو ران بکنم شما میبینید که بردار فرکانس به بازه 0 و 1 محدود شده. خب همونطور که گفتم بردار فرکانس هم به بازه 0 و 1 محدود شده. کار دیگه ای که اینجا میتونم انجام بدم اینه که وقتی اینو فرکانس همو نرمال کردم، اگر مقدار فرکانس ها رو ضرب در عدد سامپل ریت هم بکنم، فرکانس ها که ما احتیاج داریم نمایش داده میشه. سامپل ریت این سیگنالی که داشتیم 256 هرتز است. حالا من همین عدد رو
ضرب در بردار فرکانس هم میکنم. وقتی دوباره ران میشه میبینم که بازه فرکانسی من میشه 0 تا 256. الان این اون محدوده سیگنالی هست که برای من تعریف شده. پس حواسمون باید باشه که بازه فرکانسمون با سمپل ریت وابسته است. از طرف دیگه از تابع FFT شیفت هم استفاده میکنم تا این FFT که میخوام نمایش بدم در واقع قرینه بشه و دو طرف محور بیفته. بخش دیگه ای که در ادامه با اون کار داریم، با توجه به FFT سیگنال ما احتیاج داریم که یک فیلتر برای سیگنالمون تعریف بکنیم. همونطور که شکل FFT رو مشاهده کردیم ما توی سری فرکانس های بالا هم مؤلفه هایی داشتیم. برای تعریف یک فیلتر بند پس من میتونم یک فیلتر باترورث تعریف کنم. ولی هلپ مثلا اگر کلمه باتر رو تایپ بکنیم تابع باتر رو برامون باز میکنه که ضرایب صورت مخرج در واقع پاسخ فرکانسی فیلترمون رو میسازه. به عبارتی تابع فیلترمون رو در فضای Z برامون ضرایب صورت مخرجش رو مشخص میکنه. حالا من اگه یکی از این کدهایی که اینجا تایپ شده رو کپی کنم داخل کد خودم میتونم از همون استفاده بکنم. میبینیم که تابع باترورث یه سری ورودی های خاص داره و B و A ضرایب صورت مخرج رو به ما میده. حالا من اگه این رو از اینجا کپی کنم و ببرمش داخل کد خودم میتونم این فیلتر رو بسازم. توی کد خودم این رو پیست میکنم. میبینیم که تابع باتر ورودیاش چیا هستن؟ یه N هست که درجه اون فیلتریه که میخوایم بسازیم. هر چقدر N بیشتر باشه البته تا یه سطحی اثر بخشی فیلتر ما بیشتر هست. N تعداد سلف قطب فیلتر رو زیاد میکنه. اومگا N هست که فرکانس قطعای فیلتر منه و F تایپ مهمه که نوع فیلتر من رو مشخص میکنه. حالا اینجا من به جای F تایپ باید بند پس رو بنویسم. من میخوام یک فیلتر بند پس باترورث داشته باشم. به ازای N که درجه فیلترمون بود من عدد 5 رو میگذارم. و به ازای اومگا N ما باید فرکانس قطع پایین و بالای فیلترمون رو وارد بکنیم چون فیلترمون بند پس بود. فقط نکته که اینجا وجود داره اینه که این فرکانس قطع ها فرکانس های نرمال شده هستن. یعنی من اگه این فرکانس رو ضرب در نرخ نایکویست بکنم میشه فرکانس نرمال. هر عددی که میخوام بنویسم ضرب در 2 تقسیم بر سمپل ریت باید بکنم. به طور مثال اینجا برای فرکانس قطع پایین من نیم هرتز رو در نظر میگیرم و برای اینکه بخوام بنویسمش باید نیم هرتز رو ضرب در 2 تقسیم بر سمپل ریت بکنم چون که تابع باتر برای فرکانس های قطع فرکانس های نرمال رو به عنوان ورودی قبول میکنه. پس می نویسم نیم ضرب در 2 تقسیم بر سمپل ریت. خب این فرکانس قطع پایین. فرکانس قطع بالا رو هم 30 هرتز در نظر میگیرم. اینم ضرب در 2 تقسیم بر سمپل ریت. خب الان ورودی تابع باترورث من تکمیل شد. ضرایب B و A ساخته میشن و من از طریق اون میتونم تابع فیلترم رو بسازم. خب حالا می‌نویسم X فیلتر من میشه فیلتر تابعی که فیلتر سیگنال X که برای فیلتر شدن از توابع B و A استفاده میکنه. تو فیلتر کردن توابع ما 2 تا فیلتر تو متن 2 تا تابع تو مطلب داریم، تابع فیلتر و تابع فیلتر. ما از فیلتر استفاده میکنیم چون تغییر فازی تو سیگنالمون ایجاد نمیکنه. B و A رو به عنوان ورودی بهش میدم و X2 که سیگنال اصلی من بود. خب با نوشتن این 2 تا کد من میتونم سیگنالمو فیلتر بکنم. حالا میتونم اینجا توابع رو هم پلات بکنم. X2 رو قبل از این که فیلتر بشه یعنی X2 رو از ابتدا تا انتها پلات کنم مثلا با رنگ آبی و X فیلتر شدم رو هم از ابتدا تا انتها
پلات کنم حالا با یه رنگ دیگه که خب مثلا اینجا با رنگ قرمز نشونش میدم. خب برای اینکه ببینیم نتیجه این در واقع فیلتری که روی سیگنالمون اعمال کردیم چی میشه، یه پنجره باز میکنم و این تابه رو پلات میکنم. این خطوط بالا رو هم غیر فعال میکنم و از همین بالا من میخوام یک بار دیگه FFT سیگنالم رو نمایش بدم. این چند خط رو از اینجا کپی میکنم همون پایین که اینجا پیست میکنم که یک بار دیگه FFT سیگنالم رو بعد از اینکه فیلترش کردم نمایش بدم. NFFT مون مثل همون بالا هست، فقط اینها رو عناوین رو تغییر میدیم، میشه Y2. ورودیمون X فیلتر هست، X فیلتر شده که همون سیگنال فیلتر شده است. وقتی هم که میخوام نمایش بدم Y2 رو بر حسب F نمایش میدم. F و NFFT تفاوتی با اون حالت بالا نمیکنن. یه فیگرم مینویسم و اینو نمایش میدم. حالا تابمو وقتی که ران میکنم خب FFT اولیه رو که رسم کرد، فقط مثل اینکه یک اروری داره اینجا. خب تابه پلات نمیتونه مانیتور کنم. حالا به جای این من فقط ایکس فیلتر رو رسم میکنم برای اینکه ببینیمش. بذارید این قبلی ها رو پاک بکنیم و ایکس فیلتر رو فقط رسم بکنیم. یه بار دیگه ران میکنم. خب این FFT سیگنال من قبل از فیلتر شدن هست و این FFT سیگنال من بعد از اینکه فیلتر روش اعمال شده. اگر این بخش 30 هرتز به بعد رو نگاه کنیم، قبل از اینکه فیلتر رو اعمال کنم بخش 30 هرتز به بالا این شکلیه و تو FFT سیگنال فیلتر شده اگر بخش 30 هرتز به بعد رو نگاه کنید می‌بینید که کلیه اون مؤلفه های فرکانسی این ناحیه حذف شده. این اثر فیلتر من رو داره نمایش میده. نشون میده که فیلتر من تونسته اون فرکانس های به درد نخور رو تو اون بازه حذف بکنه. فیلتر باترورث یه ویژگی هم که داره اینه که این کار رو سریع انجام میده و شیب اون فرکانس قطع یا در واقع اون شیب 20 dB تو فرکانس قطع خیلی زیاد نیست. این هم سیگنال من هست بعد از فیلتر شدن که با گفتیم با رنگ قرمز برامون پلات بکنم. اگر یه خورده بازش کنیم سیگنال به این صورت. خب در ادامه میخوایم یه فیلتر میانگینگیر برای سیگنالمون بنویسیم. فیلتر میانگینگیر هم برای حذف نویز فرکانس بالای سیگنال EEG مورد استفاده قرار میگیره. پس من یه سکشن جدید ایجاد میکنم با اسم مووینگ اوریج و میخوام حالا همون کاری رو که بالا انجام دادیم با استفاده از این فیلتر میانگینگیر انجام بدم. ببینید اینجا باید ضرایب فیلترمون رو دوباره تعریف کنیم. من قبلش لازمه که سیگنالمون رو یه بررسی بکنیم. ببینید این سیگنال اصلیمون هست. اگر من این رو ببرم به یه بازه مشخصی، مثلا توی بازه زمانی کوچیک‌تر با تعداد کمتر نشونتون بدم، فرض بگیرید از 0 تا 2000 تا سمپل اول رو ببینیم. این سیگنال اولیه‌مونه و اگر سیگنال فیلتر شده‌مون رو ببینیم دوباره از 0 تا 2000 خب ببینید این سیگنال جدید و سیگنال فیلتر شده است با کمک باترورث و این سیگنال اولیه است. نویز فرکانس بالا تو سیگنال اولیه کاملا مشخصه. اثر فیلتر رو اینجا به خوبی می‌بینید. حالا ما میخوایم همین کار رو با کمک فیلتر میانگینگیر انجام بدیم، یعنی میخوایم این نویز فرکانس بالا رو تو سیگنالمون حذف بکنیم که سیگنالمون اینطور تمیز بشه. این کار رو میشه با فیلتر میانگینگیر هم انجام داد. خب
من اول این صفحه رو پاک میکنم و داخل کدم دستورات رو وارد میکنم. ببینید من باید یه سی تعریف بکنم که ذریعه فیلتر میانگین گیرم هست و داره تعداد نقاطی رو که میخوایم با هم دیگه جمع بشن و میانگین گرفته بشن برام مشخص میکنه. تو فیلتر میانگین گیر ما یه سری نقاط رو مشخص میکنیم که با هم دیگه جمع بشن و میانگین حاصل از اونها به جای تک تک اونها داخل سیگنال قرار میگیره. این سی که من تعریف میکنم یک بردار یکی هست که در واقع یک برداره با ضرایب یک که تقسیم بر تعداد نقاط میشه. بعد پس x2 فیلتر شده من میشه فیلتر C1 و x اولیه من. این دو خط دستور همون فیلتر میانگین گیر هست، با این دو خط قابل اجراست. بعدش هم میخوایم سیگنال فیلتر شدهمون رو پلاس بکنیم. فقط نکته که باید اینجا توجه بکنید اینه که هر چقدر تعداد نقاطی که ما میخوایم با هم میانگین بگیریم بیشتر باشه، سیگنال من دمپ‌تر میشه، یعنی اثر فرکانس های بالا هست میشه. حالا من اینجا اول 5 تایی نوشتم. ببین میتونیم به طور مثال تعداد نقاط رو زیاد کنیم. مثلا اگر تعداد نقاط رو 100 تایی در نظر بگیرم و اینجا به جای 5 100 رو بنویسم، توی مخرجم باید همون عدد رو بنویسم. حالا میخوام ببینیم اثر این فیلتری که 100 تا نقطه رو با هم میانگین میگیره چه جور هست. اگر من الان برنامه رو رام بکنم، از قبلش بهتره که این قسمت بالا رو غیر فعال کنیم. این فیلتر بند پسمون رو که نویز فرکانس بالا رو حذف میکرده اینو غیر فعال میکنم. این دو خط رو هم همینطور و این تابع پلات رو هم غیر فعال کنم که دیگه چیزی نمایش نده. و حالا همون پلات رو اینجا کپی کنم که این سیگنال رو ببینیم. وقتی برنامه رو ران میکنیم سیگنال جدید داره نمایش داده میشه. باز هم اینو محدود میکنیم به اون بازی که داشتیم، یعنی از قسمت ادیت روی Access Properties کلیک میکنم و میخوام محدودش بکنم مثل اون سیگنال به اون تعداد نقاطی که میخواستیم. از طریق Access Properties تعداد نقاط رو بریم 0 تا 2000. ببینید چقدر سیگنال دم شده. این همون سیگنالیه که با کمک فیلتر میانگین گیر نویزش رو حذف کردیم، اما چون تعداد نقاط رو زیاد گرفتیم سیگنال خیلی دم شده. حالا فرض کنیم اگه همون سیگنال اولیه رو هم پلات بکنم و ببرمش به بازه 0 تا 2000، ببینید الان کاملا قابل مقایسه است. این سیگنال اولیه‌مه و این سیگنالیه که فیلتر روش اعمال شده. چون تعداد نقاطی که با هم میانگین گرفتیم خیلی زیاد بوده، سیگنال دمپ شده کاملا. پس این کار نادرستیه. ما باید تعداد نقاطمون رو تنظیم بکنیم جوری که اطلاعات سیگنال اصلیمون از بین نره. به خاطر همین من عدد رو میذارم روی 5 و دوباره برنامه رو ران میکنم. خب حالا اگر این سیگنال اولیه‌مه میبرمش به بازه 0 تا 2000 و اون سیگنالی که میانگین گرفتیم اون رو هم پلات میکنیم و میبریمش به همون بازه. میخوایم با هم مقایسهشون کنیم. ببینید این سیگنال اولیه است و این سیگنال تمیزه. اینجا فیلتر میانگین داره کار درست رو انجام میده. کاملا نویز فرکانس بالا رو برای من حذف کرده. پس روش دیگه ای که برای حذف نویز فرکانس بالا تو سیگنال EEG من وجود داره استفاده از فیلتر میانگین گیر هست. یعنی من میتونم به جای فیلتر باترورس از میانگین گرفتن نقاط استفاده بکنم، اما به شرطی که به تعداد نقاطی که میخوام میانگین بگیرم توجه کنم و این رو کاملا از روی اثر این فیلتر بر روی سیگنال هستی میتونیم متوجه بشیم. خب بخش دوم آموزشمون مربوط میشه به پردازش سیگنال با استفاده از ویولت. من پنجره ویو منو رو باز کردم، سیگنالمو اینجا ایمپورت میکنم و میخوام با تابع دوباچی 4 اونو به 700 تجزیه بکنم.
گزینه آنالایز رو میزنیم و سیگنال من در محیط ویولت گسترده تجزیه میشه. همونطور که میبینید این یه نمایشی از سیگنال هست که اینجا ضرایب دیتیل نمایش داده شده و ضرایب تخمین آخرین سطح. اگر من حالت نمایش سیگنالم رو عوض کنم میتونم هم ضرایب تخمین رو ببینم و هم ضرایب دیتیل رو. تو همین بخش دیسپلی مود من میتونم با چند حالت مختلف سیگنالم رو و زیر مجموعه های اون رو ببینم. این بخش خوبیش اینه که من هم میتونم ضرایب دیتیل رو ببینم و هم ضرایب تخمینم. اما تو حالت قبل خب فقط میتونستیم ضرایب دیتیل رو ببینیم. حالا مثلا اگر ببرمش تو حالت تیری مود با کلیک کردن روی هر کدوم از این بخش ها میتونم همون بخش رو داخل این پنجره پایین ببینم. حالا مثلا اگر روی بخشی از سیگنالم زوم بکنم میبینیم که اون سیگنال قرمز بالا سیگنال اصلی هست و اون چیزی که توی این پنجره پایین داره نمایش داده میشه در واقع زیر مجموعه سیگنال من هست. اون چیزی که از سیگنال من از طریق ویولت و با فیلترهای فرکانس پایین و لو پس و های پس جدا شده. حالا مثلا فرض کنید من روی هر کدوم از این دیتیل ها که کلیک بکنم اون دیتیل مربوط به اون بخش نشون داده میشه. ویولت خوبیش اینه که شما میتونید فرکانس های مختلفی که داخل سیگنال اصلیتون هست رو در یک پنجره مجزا ببینید. به عبارتی با اعمال فیلترهای لو پس و های پس به سیگنالتون رو به مجموعه های فرکانسی خودش تجزیه میکنه و این برای ما خیلی مهمه. حالا اگر من این پنجره رو ببندم و دوباره از ویو منو من از پنجره ویو منو بخش ویولت کوفیشنت سلکشن رو باز میکنم و میخوام ضرایب رو تغییر بدم. دوباره سیگنالم رو ایمپورت میکنم همون مراحلی که داشتیم، فقط اینجا میخوام از تابع کویف استفاده کنم چون شبیه به سیگنال EEG حتی مادر تو تجزیه در حالت ویولت خیلی اهمیت داره. به 800 تجزیهش میکنم. تابع کویف از اون توابعی هست که برای تجزیه سیگنال EEG در محیط ویولت استفاده میشه، متداول هست استفاده از اون. تو این مرحله ببینید در پنجره سمت راست ضرایب سیگنالمون مشخص شده و ماکسیموم دامنه هر کدوم از این ضرایب. من اول از این قسمت بالا گزینه بای لول و از طریق و از قسمت پایین سلکتبل رو انتخاب میکنم برای اینکه بتونم ضرایب هر سطر رو تغییر بدم و همچنین ضرایب تخمین رو هم بتونم تغییر بدم. حالا اگر من مقادیر عددی که اینجا ذکر شده و گفتم که ماکسیموم ضرایب در هر سطح هست مقدارش رو تغییر بدم، انگار که برای اون ضرایب ترشولد گذاشتم. به طور مثال تو فرکانس های بالا مثلا D1 و D2 ما همطور که میبینیم مقادیر خیلی زیاد. اگر من اینها رو صفر بکنم و اعمال بکنم اپلای کنم این رو به سیگنالم، همطور که میبینین نویز فرکانس بالا انگار که تو سیگنال اصلی من از بین میره. این نکته خیلی نکته مهمیه. ببینید من اگه بخشی از سیگنالم رو بزرگ بکنم تأثیر صفر شدن این ضرایب رو میبینید. یک روش فیلتر کردن هم استفاده از ویولت به این صورت هست. ببینید که ضرایب فرکانس بالا
صفر شدن و همین باعث شده که نویز فرکانس بالای سیگنال من تا حدی حذف بشه. به عبارتی من مؤلفه هایی رو که احتیاج ندارم توی سیگنالم، مؤلفه های فرکانسی رو که احتیاج ندارم ضرایبشون رو صفر میکنم و همین باعث میشه که اثرشون تو سیگنال من از بین بره. حالا اگر ضرایب دی3 رو هم دوباره صفر بکنم، سیگنالم سیگنال تمیزتری خواهد بود. کاملا تفاوت این سیگنال با سیگنال اولی هم مشخصه. خب یه بخش دیگه که میتونیم تغییر بدیم توش ضرایب آخرین تخمین هست. آخرین تخمین از سیگنال اگر تو محدوده فرکانسی نیم تا حدود و حوش 1 هرتز باشه، تقریبا یک در واقع تقریبی از بیسلاین سیگناله. حالا اگه من بیسلاین سیگنالم رو ضرایبش رو صفر بکنم، یعنی اثر اون بیسلاین رو از بین بردم. این مرحله هم کاری که میتونم اینجا انجام بدم، یعنی ضرایب A8 هم رو صفر بکنم. اگر این کار رو انجام بدم یا مثلا نصف بکنم، یعنی اثر بیسلاین رو در داخل سیگنالم کاهش دادم. اما باید توجه بکنیم که این تخمین که مربوط به آخرین سطح تجزیه سیگنال هست، فرکانسش با اون بازه‌ای که ما مد نظرمون فرکانس اصلی سیگنالمون هست تداخل نداشته باشه. خب وقتی که اپلای کردم دیدیم که بیسلاین سیگنال من جابجا شد. البته اگر شما این بخش رو هم حذف کردین و تغییری توی سیگنالتون ایجاد نشد، میتونیم این نتیجه رو بگیریم که سیگنال من بیسلاین آرومی داره، یعنی نویز بیسلاین نداره. از جمله نویزهای بیسلاین EMG سیگنال هست. خب حالا مثلا اگه من اینو صفر بکنم و اپلای کنم، باز یه تغییر کوچیکی تو اون موج فرکانس پایینی که سیگنال اصلی من بهش سوار هست میبینیم. اینجا شما تاثیر چندانی نداشت و انگار سیگنال که ثبت کردیم سیگنال خوبی بوده و نویز فرکانس پایین آنچنان نداشته، مثلا تغییرات آهسته، میتونم برش گردونم به حالت قبل و در واقع خیلی تاثیرگذار نخواهد بود. پس من اینو به حالت قبل برمیگردونم و اپلای میکنم. خب در این بخش من میخوام همین کاری که تو پنجره ویو منو انجام دادیم رو کدش رو بنویسیم. به عبارتی به اون کد اصلی خودم یه سکشن جدید اضافه میکنم که میخوایم سیگنالمون رو ببریم به حوزه ویولت. این کدا رو اینجا پیست میکنم. این کدا چی کار میکنن؟ تو بخش اول ما از تابع ویو دیکامپوز یا ویو دک که همون در واقع عمل دیکامپوز رو برای ما انجام میده استفاده میکنیم. میخوایم سیگنالمون رو با استفاده از ویولت دیکامپوز کنیم. حالا ورودی این تابع چی هست؟ من این قسمت رو پاک بکنم. ببینید وقتی که اینجا نشانگر موستون رو نگه میدارید، ورودی ویو دک یه سیگنال اصلیمون هست به اضافه مرتبه‌ای که میخوایم تا اون سطح سیگنالمون رو تجزیه کنیم و WNA منظورش به اون تابع مادریه که شما میخواید استفاده بکنید. خب اینجا ما سیگنال اصلیمون که X2 باشه اون رو وارد میکنیم و میخوایم تا یه سطح مشخصی سیگنال رو تجزیه کنیم که تعداد سطح تجزیه‌تون بستگی به نرخ نمونه برداری سیگنالتون داره. هر چقدر نرخ نمونه برداری بیشتر باشه شما باید به سطوح بیشتری تجزیه بکنید تا به فرکانس های پایین تر برسید. پس ما اینجا X2 رو به عنوان سیگنال اصلی وارد میکنیم و تعداد سطوح تجزیه رو همونجور که گفتم 8 میگذاریم. پنجره مادرمون هم تابع ویولت مادرمون هم کیف 4 در نظر میگیریم. خب وقتی که از این تابع استفاده کردیم، حالا با کمک WRCOF تابع دیگه ای که تو بخش ویولت استفاده میشه، من میتونم سیگنال های معادل ضرایب سطوح خاص رو بازسازی بکنم. الان D1 و D2 سیگنال معادل ضرایب دیتیل سطح 1 و سطح 2 هستن.
و بعد یه پنجره ای رو انتخاب میکنم که بتونم این سیگنال هایی که استخراج کردم از اون سیگنال اصلیمون اینو نمایش بدم. یعنی از تابع سابپلت استفاده میکنم که بتونم این دی یک دی دو که زیر مجموعه سیگنال اصلی ما هستن و فرکانس بالا هستن اونها رو نمایش بدم. میخوایم تفاوت فرکانسی اینها رو از طریق مشاهده اون در یه بازه خاص ببینیم. پس از تابع سابپلت استفاده میکنم و هر کدوم از دی یک و دی دو رو نمایش میدم. یه پلات برای دی یک باز کنیم و اون رو نمایش میدیم مثلا با رنگ مشکی یا بذارید با رنگ قرمز نمایشش بدیم. همینطور تو بخش بعدی پنجرمون سیگنال دیدو رو نمایش بدیم. یعنی پلات بنویسم دیدو و با رنگ آبی مثلا این از این. و تو بخش بعدی هم سیگنال اصلیمون رو نمایش بدیم. میخوایم سیگنال اصلی و این زیر مجموعه ها از سیگنال رو با هم مقایسه بکنیم. دی یک و دی دو یادآوری میکنم که بخش های فرکانس بالا هستن. خب سیگنال اصلیمون هم با مشکی نمایش میدیم. خب حالا اگر اون فیگرهای دیگه که تو برنامه داشتیم و غیر فعال بکنم و برنامه رو ران کنم سیگنال من تجزیه میشه و زیر مجموعه ها تو این سابپلات نمایش داده میشه. خب اگر دوباره با کمک Access Properties بخش کوچکتری از سیگنالمون رو نمایش بدیم تو هر قسمت میتونیم اینها رو از نظر فرکانسی با هم مقایسه کنیم. همونطور که میبینید پایین ترین قسمت سیگنالمونه و دو قسمت بالایی که غیر آبی و قرمز هستن همون بخشای فرکانس بالا دی یک و دی دو هستن. خب این تفاوت فرکانسی سیگنال و اون زیر مجموعه ها رو نمایش میده. حالا ما کاری که میتونیم بکنیم اینه که این بخش ها رو از سیگنال اصلی کم بکنیم. اگر اینها رو از سیگنال اصلی کم بکنیم انگار که اون فرکانس های بالا رو حذف کردیم. یه جور فیلتر کردن به حساب میاد. اما متاسفانه مثل که از این کدمون ایراد گرفته. ببینید من یه بله x رو مثل که نشناخته. من یه x اینجا تعریف کرده بودم به عنوان مطابق جدیدم. خب اینجا باید بنویسم x2 منهای d1 و d2. حالا یه بار دیگه میتونم رام بکنم و البته قبلش میتونم یه پنجره‌ای باز بکنم که x رو که بخشای فرکانس بالا از توش حذف شده اون رو هم پلات بشه و مقایسهش کنیم با اون سیگنال اولیه‌مون. پس یه پنجره جدید باز کنم با ساب پلات دوتایی و توی بخشیش x2 رو پلات بکنم با رنگ آبی و توی بخشش XX رو که در واقع فرکانس های بالا از توش حذف شده. حالا اگه برنامه رو رام بکنم خب این همون بخش های دی یک و دی دو و سیگنال اصلی هستش و این هم تفاوت سیگنال هامون بعد از اینکه بخش های فرکانس بالا هست شده. دوباره محدودش میکنیم به یه بازه کوچیک‌تر. خب می‌بینیم که اثر نویز فرکانس بالا تو سیگنال پایینی که سیگنال تمیزتر هست کم شده، اما مثل اینکه به اندازه کافی در واقع این کار رو انجام ندادیم. تو سیگنال ایجی ما میتونیم فرکانس های بالاتر از 30 هرتز رو حذف بکنیم و اطلاعاتی که تو اون بخش هست
اطلاعات کمیه، اما باز این کار بستگی به در واقع تسک و برنامه ما داره، بستگی داره که بخوایم از اون سیگنالمون تو چه حوزه‌ای استفاده بکنیم. حالا با توجه به این منظور من میتونم توی کد خودم بخش D3 رو هم که میشه فرکانس های مربوط به 30 تا 60 هرتز اون رو هم حذف بکنم. با توجه به سمپل ریت من D3 میشه فرکانس های 30 تا 60 هرتز. من میتونم این رو هم از سیگنال اصلیم حذف بکنم چون احتیاجی بهش ندارم. پس این فیگر اول رو هم غیر فعال میکنیم و D3 رو هم از اون X2 کم میکنیم. حالا اگه یک بار دیگه سیگنال برنامه‌مون رو راه میکنیم و سیگنال ها رو ببینیم در یک بازه محدود، خب این سیگنال تمیزه و این سیگنال قبلی. الان کاملا تفاوت سیگنال ها با هم مشخصه. نویز فرکانس هایی که توی سیگنال اولیه وجود داشته با کمک این کد هایی که نوشتیم از سیگنال جدید هست.